ترسان و لرزان دامن پرچین قرمزش را در دست گرفته بود. گونه‌اش قرمز بود و به قولی می‌چکید از آن قطره‌های خون. آهسته به پشت بام آمد، سرش را خم کرد و دوخت دیدگانش را، آن دیدگان پرفروغش را، به سفیدی زمین انباشت از برف باغ همسایه. صنوبر در خواب بود و باد در کاج لالایی می گفت. کلاغ پیر سیاهی چشمان دریدش را بی شرمانه به پشت بام دوخت و با قارقارش که تنین افکند در سکوت دلمرده باغ، در هم شکست آرامش مرتبط انبوه کلمات را. صنوبر از خواب پرید. لالایی باد در کاج آهنگ حزن‌آور خیش را از دست داد. همه یک صدا فریاد زدند: ای ناخلف فرومایه، چگونه جرأت کردی و به فصل ما قدم گذاشتی؟ ای خیر سر، برو و میان ما واژگان همساز را تفرقه مینداز. شرمگنانه ناله کرد: من گناهی ندارم، من آخرین بازمانده فصل اختشاش ملکولها هستم، من گناهی ندارم. کلاغ سیاه شتاب زده به طرف او و دامن پرچین گلیش حمله ور شد و نوک سخت و تیزش را بر تن او فرو کرد. خون قرمز او برف‌های سیمگون را گلگون کرد. بچه گنجشک کوچکی گفت: بیچاره گناهی نداشت. مادرش خروشید و گفت: ساکت شو کودک ساده من، تو نمیتوانی ما را از انحصار هماهنگی ها بیرون کشی. او با آخرین رمقی که در تن داشت، در حالی که زیر سفیدی برف ها مدفون می شد، فریاد زد: این انحصار هماهنگی ها در هم خواهد شکست. گنجشک کوچک غم مخور. می دانید آن مدفون شده در زیر برف ها که بود؟ آلبالو.